چطور بچه‌ها؟ من همیشه گفتم که با یه سری لیست کلا کنار نمیام، به خاطر اینکه میدونم یه سری گیم‌ها رو تجربه نکردم و زورم میاد. اینطوری هم که 500 تا گیم تجربه نکردم، تو یک کاتگوری مثلا مینی گیم هم بخوای انتخاب کنی، مثلا حداقل 15 تا گیم مهمه که شاید نزن. ولی حالا میتونم اوکی فرقی نمیکنه، نمیدونم چرا اینجوری فکر می‌کردم، ولی الان میتونم یه دونه تاپ 5 مینی گیمز درست کنم و یک سال دیگه بگم اوکی انقدر تا گیم زدم، یا تاپ 5 دیگه، یا اون تاپ 5 هم عوض شد، یا 5 تا بهترین دیگه پیدا کردم دیگه. یعنی اونقدر چیز نیست. و الان ویدیو همینه، 5 تا از بهترین مینی گیم‌ها که بازم مثل ویدیو تاپ 5 قبلی، البته نمیدونم ترتیبش چجوری پخش میشه چون دارم پشت سر هم رکورد میکنم. احتمالاً این سرش یه مینی گیم نگم، یعنی یه گیم کامل بگم این پکیج اصلا دیگه کلش اوکی، توضیح بیشتری نداره، سریع بریم سراغش. اولین چیزی که نیازه بگم اینه که یه سری جلوشم فکر میکردم اینطوری بودم خب اوکی مشخصا یاکوزا رو من گذاشتم و اینطوری بودم خب اوکی اگه یاکوزا رو من کلش گذاشتم خب پس کرش بش بود. کدوم کرش بود که فقط مینی گیم های مختلف بود؟ خب اونم هم بذارم دیگه، چون من اونو عاشقانه و دیوانه وار دوستش داشتم. ولی یکم فکر کردم اینطوری بودم که اوکی آقا اصلا قبول، من اونم میخوام بذارم. ولی اگه بخوام اینو انتخاب کنم چه دلیلی دارم که موجه تر باشه، یا مثلا بگم نه واقعا روی کرش بندیکوت غالب میشه. ولی یکی از مینی گیمایی که من دوست داشتم بچگی و خیلی باحال بود و احمقانه بود، کاردنس توی جی تی سان آندریاس. این هیچ چیزی نبود جز این که خب تو یه ماشینه، اون پایین یه سری اینپوت بهتون نشون میده، چپ راست بالا پایین اینا رو میزنی. واسه خیلی هم بورینگه، ولی من خیلی دوست داشتم. حتی کلاب میرفتم یا با سی جی تو میتونی دنس بزنی و کل تفریح همین شده بود که من اون کارو بکنم. تو یکی از اون میشن کاردنس مجبوری جزو مین میشناس باید بری. من جی تی سان آندریاس به دلایل مختلفی خیلی زیاد رفتم، چون یه سری جاهای به خصوصی گیر میکردم نمیتونستم رد کنم. چند سال بعد میومدم میفهمیدم اوکی فاکینگ دو نام پد بعد بزنی لایک خیلی احمقانه بود. ولی خب اصلا یه بار سر همون میشن ماشینه بود، اصلا نمیفهمیدم چی باید بزنم. بچه‌م بودم اینجوری بودم خب اوکی چپ بالا راست پایین همین رو میزنم، چرا کار نمیکنه؟ WSC کار نمیکنه. پرسام ریز نامپد رو نمیزدم، یه نمیدونم مثلا کیبوردم نامپد داشت یا نداشت یادم نیست. معمولا ولی کیبورد قدیمی نامپد داشتم. بعد یه دونه میشن اون بود، یه دونه اون میشنه بود که یه اسباب بازی هلیکوپتری کوچولو بهت میده، مثلا اونو باید چیز کنی، اونو باید کنترل کنی، میره ماشین برمی‌داره میره چیکار می‌کنه درست یادم نیست. بعد اونو باید توی تایمی انجام بدی، توی تایمی سریع برگردی اینا. یه بار اون باعث شد بازی رو دراپ کنم و نمیتونستم، بچه بودم نمیتونستم. یه بار اون میشن چیزه بود، تو باید بری توی بیابون میری، باید یاد بگیری خلبانی، باید یاد بگیری این حرفا، بعد مثلا یه سری حرکت‌های خاصی بزنی. نمیتونستم بزنم. مثلا یه سال بعد یا 2 سال بعد اومدم دوباره سراغش، حالا به هر دلیلی که بود ساده‌تر بود و مثلا تونستم انجام بدم و رد کردم. ولی آره یعنی هنوزم که هنوز اون شاید میگم الان بورینگ باشه، حالا همچین نیازی نباشه اینپوت خاصی بزنی ها، ولی اگه بتونن اون رو یه ذره چالنجینگ تر کنن اصلا خیلی حس باحالی داشت. از دنس سی جی هم به نظرم باحال‌تر بود. سی جی که اصلا دنسش کلا خیلی عجیب و غریب بود، یعنی نمیدونم چه جوری هنوز یادم مونده. و من نوشتم تاپ 5 مینی گیمز 2 نقطه. اولین چیزی که اومد تو ذهنم جی تی بود. این شدم که ها دود تو نزدیکترین گیمی که تموم کردی مثلا بخوای به مینی گیمش فکر کنی فاینال فانتزی 7 و یاکوزا، چجوری اومد تو ذهنت؟ سر همین دیگه اینو باید حتما اول میذاشتم. و حالا که اینو دارم میگم اینو بگم ویدیو رتبه بندی خاصی نداره، یعنی این چیزی که گفتم الان بهتر از چیزی که جلوتر یا بدتر نیست. اوکی یه چیز دیگه که خیلی من دوست داشتم این مینی گیمی که یعنی توی بیس گیم شاید اونقدر حالا مثلا منو جذب نکرد، ولی توی ریمیک وای مثلا دیوونه که من گیمو فقط میرفتم که برسم انگار یه جا بعد این نمیدونم چه انقدر حال میداد، فوق‌العاده بود. فکر کنم بهش میگن شوتینگ گالری توی رزیدنت ویل. کلا اون میشنی که مرچنت بهت میده با اون حال و هوا و با اون موزیکی که گذاشته بود، یعنی اصلا تو موزیکو بار اول نمیشنوی تو ریمیک، بعد اولین باری که میشنوی دقیقاً اونجاست. استفاده از اون موزیک یعنی گذاشتنش اونجا و انقدر باحال در آوردن قضیه، حالا به حالا یه مقدار در دسترس پذیر بودن و گیم پلیه، حالا اگه بشه گفت خیلی اون مینی واسه من جذاب کرد، خیلی دوست داشتنی بود. یعنی به محض اینکه مثلا 3 ستاره میشد اینجوری بودم خب چیکار میتونم بکنم اسکورم بیشتر بگم، چطوری سریعتر بزنم. اصلا ول نمی‌کردم، یعنی پازی واسم نداشت. اینطوری بودم که من این خیلی حال میاد، خیلی لذت بخش بود. هر لحظه اینطوری بودم که اوکی یه موقعی هست اگه دقت کنید یک سری جا خودش میدونه خودش به عمد پیسینگ واسه تو بالا پایین میکنه، یه موقع هست خودت میخوای این کارو بکنی ولی نمیخوای از گیم بیرون بیای. مینی گیم ها به نظر من دوای این دردن، یعنی نیازی نیست هر گیمی اوپن ورلد باشه که
تو به محض اینکه خسته شدی بری تو دنیا ول بچرخی خیلی بورینگه. نمیدونم حالا شاید به بعضی حال میده ولی خب خیلی بورینگ اکثر. یه مینی گیمی باشه، یه کار متفاوتی باشه که مثلا من تو الدن رینگ شادو اف ارتری که بود بچه‌ها رو دیدن، من فکر کنم 1 ساعت درگیر این بودم که تو یه سری سنگ از بالا باید بیای پایین که مثلا حالا نمیخواد کل مپو دور بزنی، من اینجوری من از پایین اینا برم بالا. اون حالت مینی گیم من داشت و اینطوری بودم که اگه واقعا مینی گیم پلتفرمینگ داشت الدن فوق العاده میشد. یه مود داشته باشه که دلیل داستانی نیاز نداشته باشه، آقا فاک استوری ریزنز، یه مینی گیم واسه من بذار که من با تورنت یا همین جوری به خاطر اینکه جامپ به من دادی چالشه پلتفرمینگ اصلا کوتاه هم بود مثلا در حد آنلی آپ و گیم این شکلی مگه میان؟ مگه مثلا هی کانتنت اضافه میده، یه بار میاد میری بازی میکنی حال میکنی هر از گاهی میری. اونم همین، یعنی مثلا من با همچین چیز ریزی خیلی حال میکرد. 1 ساعت 2 ساعت درگیر بودم از پایین با تورنت تو زاویه 75 درجه خودم بچسبم به دیوار برم بالا و حال می. و نکته اینه اون وقت من اونجا سپری کردم، به خودم اومدم اینجوریام که اوکی یه ذره حالم برگشت سر جاش، میرم باسمو میزنم، میرم ادامه اون پلاتر رو که شاید تلخه شاید سخته شاید هر چی اون موقع حالش نشه میرم، ولی از گیم بیرون نیومدم و وقتمو توی اون گیم سپری کردم. رزیدنت ایول 4 با شوتینگ گالری این کارو برام که کلا که گیم لوپ خیلی فان بود، یعنی اصلا به محض اینکه من تموم میکردم من نور یکم بیشتر شده اونقدرم چیز نیست، ولی به محض اینکه من گیم رو مثلا تموم میکردم اینجوریام که نیو گیم، اوکی اسپید ران، نایف آنلی، بدون شاپ، اوکی بذار ببینم تو گیم اچیومنت ها چیه، چون اینم به نظر من خیلی مهمه. یه موقع هایی نمیگم اچیومنت هانتینگ فانه یا هر چیا، ولی یه موقعی تو اچیومنت رو میبینی یه چیزی نوشته که تو اصلا به اون فکر نکردی، آره راست میگه یه بار من گیم رو این شکلی پلی بدم یا این کارو بکنم و همون تبدیل به یه چیز فان برات میشه. یعنی اچیومنت ها به جای اینکه یه چیز بورینگی باشن که مثلا اوریو دارم مثلا اگه اومد تو ذهنم میگم 500 بار این سنگو بنده بالا، خیلی بورینگه. یه موقعی اچیومنت اینجوریه که یه راه حلی میذاره جلوت یا یه پلی استایل خاصی میذاره جلوت که تو اینجوریه آره چرا بزنم نرسید یاری شکلی امتحان کنم، یا آره وات تو میتونی این کارو بکنی ها. یعنی یه موقعی اچیومنت ها میتونه این کار به طرز احمقانه برات بکنن، خیلی جالبه. یعنی یه موقعی تو هم چیزی تو اچیومنت ها قایمه. میمدم اچیومنت ها رو نگاه میکردم اینطوری بودم که خب ببینم چه راه حل گوشه. یه دونه اچیومنت داشت بدون اینکه یه بارم با مرچنت صحبت کنی مثلا پلی بدین که اوکی راست میگی بذار یه بار امتحان کنم ببینم چه جوریه. یه بار اونجوری تمام کرد. حالا این مینی گیم نیست ولی کلا میگم روش‌های مختلفی هست که من بتونم یه چیز لذت ببرم. مشخصا توی این ویدیو حالا حرفام مینی گیمه ولی آره یاکوزا یه چیز تریکیه، پس نمیگم کدوم مینی گیم، کلا یاکوزا رو به کل میگم. حالا چرا؟ این اصلا تعریف شکل کار کردن مینی گیم ها تو یاکوزا خودش خیلی خاصه. بالانسی که داره بین این که چطور اون همه مینی گیم داشته باشه و در عین حال یه داستان فوکس گاددم چطوری تونستی همچین چیزی رو در بیاری. و حتی این که سگا از این استفاده میکنه، من این خیلی من اینو دوست دارم. سگا میاد میگه من یه یاکوزا دارم، خب 25 گیم رترو دیگه هم دارم، اون 25 گیم رترو رو 15 تا خوبش رو همینجوری میندازم تو دستگاه آرکیدای یاکوزا برو بازی کن. چون گیم برای خودشه اصلا تو بگو یه گیم دیگه است، یه تایتل دیگه است، چون برای خودشه میاد اونجا میذاره و تو میتونی بری اونا رو بازی کنی. یعنی یه گیم دیگه داخل یه گیم دیگه به عنوان یه مینی گیم، یعنی تو اون گیم رو کامل میتونی تمام کنی. دوم هم چیزی داره ولی خب من یاکوزا رو بیشتر دوست دارم. حتی به تو استوری ریزن میده و اون استوری ریزنی که میده حالا چه جوریه. کلا من ویژن کارگردان یاکوزا رو خیلی دوست دارم و سر این باز دوباره بعدن یه ویدیو مجزا میخوام درست کنم، حالا بتونم یا نتونم نمیدونم. میاد میگه من به جای اینکه یه اوپن ورلد خالی بدم یه دنیای کوچیکی میدم که تو با 80% چیزاش میتونی اینتراکت کنی. یه چیزی داره وای این موقع اولین باری که من شنیدم اصلا دیوانه‌وار من عاشق دیزاین یاکوزا کرد. میگه که تو مردمو نمیتونی بزنی، چرا؟ چون این کاری نیستش که کرکترت بکنه. خب و اگه هر کاری میتونی بکنی تو گیم کاریه که کرکترت هم میکنه اونو. یعنی اگه تو مثلا به عنوان یه پلیر میری مینی گیم مثلا چه بدونم احمقانه بازی میکنی تو یاکوزا، احمقانه میدونی چی میگم، کاریه که کرکتر تو هم اون کارو میکنه، یعنی راضیه که اون کارو بکنه، امتحان میکنه. شاید حتی کله تو داری از دست میدی. یعنی یاکوزا همینشه که تجربه خاصیه، برخلاف یه چیزی مثل جی تی ای که تو میری کل شهر رو میکشی، همه رو بین میبری، بعد میری تو خونه و میری تو کاتسین یهو تو یک مرد خانواده ای. شاید فام به نظر بیاد
ولی نه. تو اگه اون مینی گیم رو نری و فقط مین گیم رو بری، شاید اصلا متوجه نشی که چه ارتباط عمیقی میتونی با کیریو برقرار کنی و چقدر این کاراکتر دوست داشتنیه، چقدر مهربونه، چقدر oh my fucking god، چقدر خوشحالم که میبینم وقتی مثلا میگم مین استوری داغونه، به جاش این آدم میره به شکل‌های مختلفی از زندگی خودش لذت میبره، من باهاش لذت میبرم، من باهاش کاراوکه خیلی یاکوزا دوست داشتنی. یعنی اصلا نمیتونستم یه ویدیو راجع به مینی گیم ها درست کنم و به یاکوزا اشاره نکنم، اگه میشه، یعنی هم چیزی که شدنیه. اصلا میدونی چی، راجع به هر کدوم از اون مینی گیم ها جداگونه باز میشه صحبت کرد. مینی گیم ها چون میتونن تکراری باشن میشه مقایسهشون کرد. اوکی فیشینگ همه جا هست، اوکی فیشینگ تو یاکوزا چه جوریه و چه حسی داره، مکانیکلی چقدر خوبه یا بده، حالا چقدر متفاوته. و یاکوزا میگم یاکوزا به نظرم تو اکثر مینی گیم‌ها که داره به اندازه کافی پالیشته، خوب کارش انجام میده، اونقدر که باید اهمیت گذاشته اونجا که تو وقت بذاری لذت ببری، مخصوصا که اون لیر روش سوار میشه که تو وقتی بیشتر مینی گیم بازی میکنی یا کارهای مختلف میکنی توی اون شهره، میدونی که کاراکتر تو هم داره اونها رو تجربه میکنه، اون کارا رو میکنه، خوش میگذرونه، ناراحت میشه، دامه یا دامه It's just fucking peak, you know. کلن JRPG ها انقدر پر از مینی گیمن که نمیدونم چطوری باید این ویدیو رو درست میکردم، مخصوصا که همون اول ویدیو گفتم من متاسفانه خیلی گیم خوبی رو از دست دادم. من هنوز یاکوزا 7 بازی نکردم، من پرسونا 5 هنوز بازی نکردم، تمام نکردم. کلی گیم میتونم بگم که الان با مشت تو صورتم بگید how the fuck you are making this video, like how. ولی خب گفتم تا الان چیزی که تجربه کردم فاینال فانتزی 7 من داشتم اصلا مجبورم که الان سرچ کنم، چون دیگه اصلا نگاه کردم مینی گیماش چی بود، بعد بایک بتل و یک سری چیزا رو گذاشته بود مینی گیم. من اینطورم که اینا واقعا مینی گیم بود. مثلا مینی گیم تو ذهن من چیزی بود که اوکی تو هر موقعیتی که بخوای، حالا یه سری موقعیت‌ها بخصوص میری سراغش و هر چقدر بخوای بازی میکنی، نه اینکه داری مین میشن رو میری یه ابستکلی جلوت قرار میگیره و حالا یه مینی چوسه گیمی. آره خب واقعا اونجوری میشه گفت میگی یه مینی گیم دیگه انگار هستش که بیاین بازوها رو کنترل کن تا اینجا بتونی رد شی و اون بخش داستانی رو بری. چیزی نیستش که بخوای ازش لذت ببری یا به اون یه مینی گیم جداگونه طراحی شده باشه. نه اگه که بگیم حالا اوکی به اون شکلی اون طرف تعریف کرده بود بایک بتل مینی گیم، دنسینگ مینی گیمه، خیلی من دوست داشتم دنسینگ رو توی فاینال فانتزی 7 بیشتر داشته باشم یا هی بازی کنم با عنوان مینی گیم، یا بایک بتلاشو من دوست داشتم تا حدی که مثلا دیدم میتونم میشینا رو سلکت کنم، سلکت کردم اون بایک بتل رو بازم دوباره میرفتم، خیلی دوست داشتم. ولی the actual mini games مثل دارت و جیم و اسکوت و اینا، فاینال فانتزی 7 نمیدونم من اسکوتش نمیدونم چرا بهم حال میداد، خیلی احمقانه بود، خیلی هم ساده بود، ولی اون یه لحظه که جلو چشت میرفت کل باگ قضیه و کل اون لذتش بود، شاد حتی با مزه بود تا یه حدی. حالا نمیگم اونقدر مثلا چیزی بود که از نظر ویژوالی اون اتفاقی که اون پشت رو میفته چیزه، حتی اون اسموف نبودن هم واسه من بعضی جا جالب بود. مثلا یارو میدی خفنه بعد یهو شطلق میافتاد زمین، بعد تو اسکوت میتونستی با کلاود بزنی، پولاپ میتونستی با تیفا بزنی. اینا به طرز احمقانه من خیلی حال میدادن. یعنی من روی استریم همینطوری مثلا شوخی یه سری آهنگای دیگه گذاشتم ولی همینطوری هم بازی میکردم. مثلا بعضی ما آهنگ خود بازی قطع میکردم یا آهنگ دیگه میذاشتم همینطوری یه ساعت نیم ساعت بازی میکردم. نمیگم حتما اصلا فان بود، مینی گیم درگیر کننده ای بود که فرض کن من نیم ساعت نمیدونم میخوام چیکار کنم، نمیخوام یه مچ لول بزنم، نمیخوام 7 ماه ترک مالاته، نمیخوام یه گیم استار بزنم، نمیخوام برم گیلتی گیر استار فایتینگ بازی کنم وقتی میخوام بذارش. فاینال فانتزی 7 مثلا چند روزی که حالا نصب داشتم چون مجبور بودم پاک کنم، حجمش هم زیاد بود، الان مثلا جا ندارم بخوام دوباره بریزم، میرفتم اونجا اینطوری بودم که خب که یه آهنگی میذارم نیم ساعت اسکور بازی میکنم، یه ذره حال فکر کنم هر کاری میکنم بکنم و خیلی حال میداد. این مینی گیمیه که من توی فاینال فانتزی 7 حالا پوینت همش بدم. بازم میگم قطعا گیم های بیشتری بازی کنم به این لیست اضافه میکنم، اونقدر تاکیدی نیستش حالا حتما پوینت من اینه. مثلا همون تاپ 5 مکانیک های توی ویدیو گیم من درست کردم، بعدا یه چیز دیگه شاید بازی کنم ببینم اوکی این دایرکت مولتی پلیر به اون اندازه‌ای که فکر می‌کردم واسم جذاب نیست، ولی خب الان ایناست بیشتر بازی کنم ببینم چقدر عوض میشه. تا الان که من تجربه داشتم از ویدیو گیم ها این شکلیه. ولی وای یعنی اون یارو اشاره کرده بود که مثلا دنس توی فاینال فانتزی 7 مینی گیم داشتم فکر کردم
جدی مود دنس های مختلف داشت و تو کلاود و با اون کرکترش میدیدی داره دنس های مختلف میزنه، انیمیشن های مختلف داره تشویق میشه، حالا واسه پوز دادنه، واسه اینکه خودش ثابت کنه، واسه هر چی باهاش دنس میزدی. اون دالا 4 تا هر از گاهی دکمه هم میزدی، فکر می‌کردی مینی گیم بازی. مثلا دنس های مختلفی داشت که میتونی لذت ببرید. یه جاست دنس با کلاود به من بدید. سرم تقاضام زیادی چیز بود و من داشتم به این 5 تا فکر می‌کردم. اینطوری بودم که اوکی خب حالا یاکوزا رو که اصلا کلا گذاشتم، جی تی ای یه مینی گیمش بود، رزیدنت ایول 4 یه مینی گیمش بود، دارم نگاه می‌کنم فاینال فانتزی 7 حالا مثلا یه مینی گیمش گذاشتم، ولی واسه پنجمی چی بذارم، یعنی چی میتونم بذارم. داشتم فکر می‌کردم مثلا یه سری آپشنا میمد تو ذهنم، اینطوری بودم که اینطوری بودم که آره نه فلان بیسار. دیدم آقا یه آپشن واقعا حیفه بهش اشاره نکنم. من ویچر 3 رو بارها استارتش زدم تمام نکردم به دلایل مختلف و باید برم، ولی کارت گیم دوست دارم و وقتی کارت گیم دوست دارم چی بهتر از گوئنت که بتونی بده به من. من ویچر 3 رو نرفتم، گوئنت که یه مینی گیمه توی ویچر 3 رو من جداگانه میتونم بازی کنم و حال کنم، ولی اونقدر جای تعریف بیشتری واسم نداره، اونقدر جای صحبت واسم نمیذاره، به خاطر اینکه به خاطر وی پی ان و یه سری مسائل بازی اصلا نمیتونستم درست بازی کنم و درست یادم نیست. فکر کنم روی استیم حتی نتونستم بازی کنم، پایرت ریختم بازی کردم، چه جوری شد آخر یادم نیست، ولی چون حالمو گرفت اونقدر بازی نکردم، ولی با این حال دوست داشتم. یعنی همون تایمی که یه مقدار باش گذروندم میتونم که من فقط ویچر 3 رو استارت کنم، یعنی این لوکیشن رو گم کنم، سرچ میکنم تو کجا پلی بدم تو ویچر 3. یه سری مینی گیم های به خصوصی هستن که میتونم دوباره فاینال فانتزی 7 انتخاب کنم، میتونم از یاکوزا انتخاب کنم، پرسونا 5 تا همون حدی که بازی کرده بودم اون زمان. مثلا یه سری مینی گیم هاش یادم اون موقع خوشم میاد. خود جی تی ای ها یه سری مینی گیم هاشون هست که مثلا حال میداد، چون بیشترین اوپن وردایی که اگه اونم میگیم اوپن ورد من بازی کردم اون جی تی ای هاست. مثلا بسکتبالش من دوست داشتم، چیز داشت جیمش بهم حال میداد، یعنی مثلا جیم اونجا هم بهم حال میداد. چیزی بود مربوط به فکر کنم ایشین بود، لایک درگن بود، چی بود نمیدونم، یه سری چیزا خیلی گم تو ذهنمه و ممکنه الان من یه مینی گیم دیگه ای بوده که خیلی دوستش دارم الان تو ذهنم نمیاد، یعنی بالا میرم پایین میام تو ذهنم نمیاد، ویدیو رو رکورد میکنم یه هفته اینجا که وای چرا من اون چیزو نگفتم، ولی اون چیزه تو ذهنم بیاد بعدم ویدیو براش درست میکنم دیگه. نمیخوام ویدیو طولانی تر باشه و نمیدونم بحث در رابطه با دیزاین و چیزای این شکلی باشه، هرچند که در رابطه با یاکوزا یه مقدار این قضیه رو میخواستم هول بدم به سمتش، نه بذار اون بمونه واقعا برای یه ویدیو دیگه چون طولانی میشه. امیدوارم که از تماشای ویدیو لذت برده باشید. یه چیزی که الان مهمه و واسم های اهمیت ویدیو این شکلی به نظرم حتی باحال‌تره که کامنت بذارید من این مینی گیمو دوست دارم، این مینی گیمو دوست دارم به خاطر این، چون منم میگم بوده یه گیم 100 گیگی رو استارت می‌زدم فقط برای یه مینی گیمی که به خدا 500 مگا احتمالاً نباید جا بگیره، یعنی اگه فقط باز کنی مینی گیمه باشه ببندی با همه انیمیشنش شاید مثلا 3 گیگ باشه در نهایت. مینی گیم‌ها هم خیلی چیزای مهمین، خیلی میشه سرشون بحث کرد. اصلا میشه گفت چرا یعنی تو هر بازی تا یه حدی نیازه، مثل ایستر اگه، همونطور که مثلا بازی‌های فرام سافر هم یه جوری تو خودشون ایستر اگ جا میدن، تو مثلا تو یک سری بازی‌ها میگه آقا ایستر اگ که هیچی، من مینی گیم هم میخوام، یه مینی گیمی تو به من بده. به نظرم خیلی بامزه میشه. نمیدونم تا شاید زیادی کمدی قضیه بالاست چیه، نمیدونم چرا، ولی به نظرم مثلا یه سری مینی گیم‌ها تو بازی سکیرو، تو بلادبورن، تو چیز خیلی باحال در میاد. مثلا یه مینی گیم ساده ای باشه، یعنی مثلا مینی گیم نباشه، اصلا تایمر بذاره بگه آقا این باز تو برو تو اینو سعی کن تو 15 ثانیه بزنی و تو اینطوری میشه که چجوری من اینو بزنم. یا مثلا مینی گیم داشته باشه سکیرو ولی ریتمیک، موزیک، نمیدونم رول با ریتم، جامپ با ریتم، یه کارایی میشه کرد. یعنی من میگم از هر بازی تو میتونی مینی گیم فان و خوب و فوق العاده در بیاری که من هر لحظه که خواستم میگم ولش کن با کی حال داره این باسو بزنه، یا نه اصلا این باس رو نمیتونم دقیقاً بزنم، میرم یه مینی گیمی که اونجا دستم گرم شه بیاد دستم. خیلی جا داره واسه خیلی گیم‌ها این بحثا رو بکنیم. شاید الان که دارم فکر می‌کنم یه ویدیو درست کردم 5 تا مینی گیمی که به نظر من باید ساخته بشه و وجود نداره، یعنی چرا نیست، که سر همین قضیه هم اگه دوست داشتید تو کامنت بذارید. همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید، امیدوارم بهتون خوش گذشته باشه این حرفا. فقط اگه من هستم یا بعضی جا دیگه نفسم از ته داره میاد بالا، به خاطر اینه که من امروز زد به کلم 3-4 تا ویدیو دارم پشت سر هم رکورد میکنم، ولی خب همشون فاز سرگرمی تو داره و اینجوریه که چقدر ویدیو این شکلی درست کردن آسون تره. او مای گاد fuck me که ویدیو فرست ایمپرشن، بررسی، آنالیز. مشکل این گیم چیه که مجبور باشم 4 ساعت توضیح بدم و 2 هفته وقت بذارم که آخرش بازم فوش بخورم. Like let's have some fun, you know.
همین بازم میام دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید و این کاری که میگم و میکنید و این حرفا. اگه این کار رو هم نمیکنید که fuck you. That's all. و شب و روزگار خوش.